سلام، وقتتون بخیر. یکی از مشکلاتی که ما تعمیرکارای برد همیشه داریم اینه که مقاومت وقتی میسوزه مقدارش دیگه قابل تشخیص نیست، که این رنگش از بین میره یا اگه SMD باشه عدد روش پاک میشه. حالا میخوام بهتون بگم من خودم چجوری این مقدارها رو پیدا میکنم تا کمک بکنه شما هم اگر با این مشکل مواجه شدین بتونین مقدار مقاومت‌های سوخته رو راحت تشخیص بدین. قبل اینکه بریم سراغ مقاومت پیشنهاد میکنم از این پایین وارد کانال بشید، سابسکرایب کنید و کامنت انگلیسی هم فراموشتون نشه. کامنت بذارید، تمام نظراتتون رو میخونم و خودم پاسخ میدم. کامنت های انگلیسی هم که کمک میکنه تا حسابتون نریزه. بریم سراغ مقاومت سوختمون. خب بریم سراغ یکی از سوالات پرتکرار که خیلی ازمون پرسیده میشه که چطور یک مقاومت سوخته رو بتونیم تشخیص بدیم مقدارش چقدره، مخصوصا وقتی که آسیب دیده باشه و ظاهرش دیگه مقدارش رو مشخص نکنه. مثلا یه مقاومتی اینجا هست برای آیسی تغذیه برد یخچال الکترو استیل که خب مقدارش رو نمیدونیم، وقتی آسیب میبینه انقدر آسیبش زیاده که مقدار روش پاک میشه. خب یکی اینه که خب کمک بگیریم از دوستانی که تجربه دارن یا از برد مشابه یا عکسش رو تو گوگل سرچ کنیم. مثلا من بهتون میگم که اینجا یه مقاومت 6 و 8 دهمی وجود داره که بین دو تا از پایه‌های آیسی مونده و تو مسیر استارتاپ و همینطور فیدبک اپتوکوپلرش قرار گرفته. خب این یه راهشه. راه دیگه اینه که ما اصلا ببینیم اون مقاومت چرا سوخته. ببینید من یه توضیح بدم. بعضی از قطعات روی بردها خیلی کم آسیب می‌بینه و اگه آسیب ببینه ظاهرش کاملا مشخصه. فرض کنید این دیود پلی که خیلی روش مانور هست، معمولا دوستان میگن ما دیود پل رو چک کردیم خرابی از دیود پل نبود، دیود پلمون سالم بود. ببینید این دیود پل مقدارش رو ببینید 15 که نوشته، یعنی این دیود 15 آمپر رو میتونه عبور بده. به این راحتی ها نمیسوزه که شما اصلا بخواید نگران تست کردنش باشین یا وقتتون رو توی تعمیرات بخواید به خاطر این قطعات تلف بکنید. این مقاومت هایی که میسوزه میتونم بگم 90% مقدار کمی داره، چون اگه مقاومت ما مقدارش بالا باشه خب نمیسوزه، اصلا جریانی اونقدر ازش عبور نمیکنه که بخواد بسوزه. مقاومت هایی که میسوزه معمولا مقدار اهمشون پایینه. خب پس حالا بریم سراغ مقاومت‌های دیپ که مقدارشون رو می‌خوایم از روی خود مقاومت سوخته تشخیص بدیم، یعنی نه برد مشابه داریم نه از همکارامون میپرسیم که اطلاعات داشته باشن راجبش. من اینم بگم مثلا این برد انتخاب کردم براتون، ببینید این مقاومت معمولا توی این بردها زیاد آسیب می‌بینه. مقاومت تغذیه هست، مقاومت فیوزیه. حالا رنگ مقاومت و نحوه ساخت مقاومت هم خیلی تاثیر داره که ما بتونیم تشخیص بدیم مقدار اون مقاومت چقدره. ببین مقاومت ها چند دستن، دو دسته کلی. یه سری مقاومت های سیمی هستند، یعنی تحمل حرارتی بالاتر دارن، انعطاف پذیری بیشتری نسبت به حرارت و زمان سوختنشون یا آسیب دیدنشون هست، مثل مقاومت های سبز رنگ یا مقاومت های طوسی رنگ. یه سری مقاومت های کربنی معمولی به این صورت. خب حالا ما برای اینکه مقاومتمون رو تشخیص بدیم مقدارش چقدره، در صورتی که رنگ روش مشخص نباشه، سیاه شده باشه، سوخته باشه، یا باید این یه قسمتشو لپر بکنیم که اگر سیمی باشه بتونیم اون رشته‌های داخل سیمش رو اندازه‌گیری کنیم، یا اگر به این صورت کربنی باشه میتونیم از وسط بچینیمش و اندازه‌شو بگیریم. مثلا این یه مقاومت 150 کیلوه، حالا من نصفش کنم تا با هم دیگه اندازه‌شو بگیریم. خب بذاریم بیارمش. خب ببین این الان مقاومت دو تا تیکه مقاومتمون به این صورته. ببین این مقاومت کربنی، مقاومت‌های معمولی کربنیه. حالا من می‌خوام اینو اندازه بگیرم. قطعا وقتی مقاومت میسوزه، وقتی شما نصفش می‌کنین یکی از جهتاش دوچار اون سوختگی شده و مدار قطع شده، دیگه مقدار به شما نمیده. پس طبیعیه که روی یکی مقدار بگیرین، روی یکی مقدار نگیرین. ولی اگر سختتون بود مقدار نتونستین بگیرین، یه کاغذ سنباته بردارین، یه کمی روشو اینجوری سنباته بزنین تا اون مقدار اون قسمت هادی و اون قسمت مقاومتش قابلیت اینو داشته باشه که با پراپ مولتیمترتون اتصال کنه. خب ببینید این مولتیمتر اینم روی رنج او. حالا به نسبت ابعاد مقاومتتون میتونید ضریب برش بزنید. این مقاومت نصف شده، هر مقداری که بگیرم ضرب در 2 میکنم. اگر مقاومتم 3 تیکه شده باشه ضرب در 3 میکنم. اگر 4 تیکه کردم تا مقدارش رو تشخیص بدم، ببین 92 کیلو. خب 90 ضرب در 2 میشه تقریبا 180 کیلو. ما رنج 180 کیلو مقاومت که نداریم، یه مقدار رنجش چیز دیگه، یه مقدار رنج غیر استاندارده. مقاومت که داریم مثلا 156 کیلو هست، 150 کیلو داریم و حالا این رنگای دیگه‌اش به ما کمک میکنه که مقدارش تشخیص بدیم. ولی اگه این مقدارم نبود از روی ابعادش ببینید این قسمت یک کمی از این طرف بزرگتره. اگر 150 اومی رو
بخوایم به دو قسمت تقسیمش کنیم میشه 2 تا 75. چون این طرفش یه مقدار ابعادش بزرگتره پس 90 خورده‌ای به ما نشون میده. من ضرب در 2 کردم شد 180، یه مقدار ازش کم کردم یعنی هولوش 150 اوم طبیعیه. خب حالا بیاین این مقاومت سیمی رو با هم دیگه اندازه بگیریم. من این مقدار گوشه‌شو هم خراش میدم این قسمتش لپر بشه تا به اون سیمش دسترسی داشته باشیم. این مهمه که بدونید مقاومتتون سیمیه یا مقاومتتون کربنی و معمولیه. حالا برای اینکه بخوام پراپامو بهش بزنم حتما باید یکی از پراپا به دستم برخورد نکنه، چون مقاومت معادلش بیشتر میشه به خاطر اینکه دست من بهش خورده. کمتر میشه چون موازی میشن کمتر میشه. خب ببین 42 کیلو من کجاشو گرفتم؟ تقریبا 70% این مقاومتمو داشتم اندازه میگرفتم که 41 رو نشون داد. پس این مقاومت 47 کیلویه دیگه. اولین رنجی که نزدیک بهش یه مقدار بیشترش کنیم میشه 47 کیلو. خیلی ساده میتونیم اینجوری تشخیصش بدیم. خب بزنین یکی مقاومت هم اندازه بگیریم. اینم یه مقاومت سبز رنگه. بازم این مقاومت‌ها سیمی ان. هر موقع رنگ مقاومتمون کدر باشه یعنی یه مقداری شفاف نباشه، معمولا مقاومتایی که تحمل بالاتری دارن، ضریب حرارتی بالاتری دارن. خب ببین یعنی این کل این مقاومتمون 430 اومه. حالا مقدار وسطش هم بگیریم ببینیم چقدر نشون میده. هر جاشو که اندازه بگیرم به نسبت همون مقدار فیزیکیش باید اومش رو نشون بده. ببینید 215 رو در نشون میده. حالا یه مقدار من به این پایه پراپ مشکیم نزدیکتر. اگه در جهت دیگه‌ش هم بگیرم بقیه مقاومت اون طرف باید بگیرم. ببینید 297 اوم. حالا اینجا رو ببینید. این هم 135 تای بقیه‌اش. پس اینجوری میتونیم مقدار مقاومت رو پیدا بکنیم. این یکی از ترفندهاییه که ما توی تعمیرات میتونیم ازش استفاده کنیم برای تشخیص مقدار مقاومت‌هایی که سوخته و از روی ظاهر نمیشه تشخیصش داد. نکات دیگه‌ای هم هست مثل همین که من گفتم خدمتتون چه قطعاتی اصلا خراب میشن، چه قطعاتی دنبالش نریم برای خرابی. یا قطعات SMD مثلا این مقاومتی که اینجا خدمتتون گفتم معمولا میسوزه به خاطر نزدیکی به پایه‌های ولتاژ بالای آیسی مونه و اینجا اگه یه ذره رطوبت زیاد باشه یا یه حشره این اطراف بیاد این اتصال برقرار میکنه و مقاومت 6 و 8 دهم اومی که خیلی مقاومت کوچیکی هم هست آسیب میبینه. پس اگه مقاومتمون توان بالایی داشته باشه و مقدار اوم بالایی داشته باشه آسیب نمیبینه و اگه آسیب هم ببینه ظاهرش همچنان مقدارش رو نشون میده. مقاومت‌های کم هستن که بعد از آسیب دیگه ما نمیتونیم اونها رو از روی ظاهرشون تشخیص بدیم. خب اینم یه ترفندی که خیلی عزیزان سوال داشتن برای اینکه ما بتونیم مقدار مقاومت هایی که آسیب دیده رو بتونیم تشخیصش بدیم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید و با لایکتون میتونید از ما حمایت کنین. اگر از این ویدیوها، ترفندها و تعمیرات الکترونیک خوشتون میاد میتونید کانال تعمیر برد رو سابسکرایب کنید و اونجا ویدیوهای زیادی هست که میتونید تماشا کنید و از تماشای اونها لذت ببرید.